درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیز، امیدوارم عالی 20 درجه 1 باشین. اینجا چنل یوتیوب سلطان سیاوشه. قراره که تو این ویدیو بهتون توضیح بدم که هدف ما در رابطه با این تأسیس این کانال چیه، قراره چه مسیری رو دنبال کنیم، چرا اومدیم و چرا این کانال میتونه برای شما مفید باشه. برو که بریم. خب اول خودم معرفی میکنم. من سیاوش سلطانی هستم، ملقب که نه دیگه، سلطان سیاوش. همه منو به اسم سلطان سیاوش میشناسن. 10 ساله که ورزش بدنسازی رو کار میکنم و 2.5 ساله که مربیگری رو استارت زدم توی فضای اینستاگرام. اونجا دارم کار میکنم، فعالیت میکنم. خدا رو 100,000 مرتبه شکر که تا به امروز خوب پیش رفتم. علاوه بر این که خب مربیگری کردم، دوره‌های مربیگری رو تونستم ضبط کنم توی چنل تلگرامم. اونجا آموزش تمرین، تغذیه، برنامه نویسی، مکمل ها رو برای مربیای عزیز و کسایی که میخوان خودشون مربی خودشون باشه به صورت یک دوره آموزش دادم و بسیار نتایج عالی داشته که اونجا از آموزش حرکات بگیر، آموزش سیستم‌های تمرین، هرچی در مورد اون زیاد نمیخوام صحبت کنم، همه چی گذاشتم. توی این ویدیو اومدیم بگیم که کانال یوتیوبمون چرا تأسیس کردیم. قراره توی این کانال آموزش بسیار ویژه‌ای داشته باشیم. نسبت به اینستاگرام خیلی دستمون بازتر. ما توی اینستاگرام نمیتونیم ویدیوهای طولانی بزنیم، ولی توی یوتیوب میتونیم ویدیوهای خیلی کامل جامع بذاریم درباره آموزش تمرین، آموزش وعده‌های غذایی و هر چیزی که راجع به تغذیه باید بدونید. عرضم به حضورتون درباره مکمل‌ها طبق جدیدترین مطالعات قراره که اینجا بدنسازی رو درست درمون یاد بگیریم. قراره که اگه میخوام یاد بگیریم تبدیل به یک ورزشکار واقعی بشیم، نریم یه چیزی الکی و دروغ یاد بگیریم، تحت تاثیر تبلیغات قرار بگیریم یا بخوایم آموزش غلط رو ترویج کنیم. هدف ما اینه که آموزش درست رو ترویج کنیم و بتونیم کمک کنیم که با همدیگه رشد بکنیم. اوکی؟ پس کاری که قراره که ما توی این پیج یوتیوب داشته باشیم هم درباره با تمرین هست، آموزش تمرین، و هم درباره با تغذیه هست، آموزش وعده‌های غذایی هم هستش، و اینکه همینطوری میریم جلو که ببینیم میتونیم مثل یک شیر درنده اینجا هم کار کنیم یا نه، که قطعاً میتونیم. پس استارتمون رو امید به خدا قرار قوی بزنیم. و اگر شما یه ورزشکاری هستی که دنبال این هستی که اطلاعاتت رو بروز کنی در رابطه با تمرین، در رابطه با مکمل، در رابطه با تغذیه، حتما کانال من رو سابسکرایب کن. حتما دکمه زنگوله رو بزن که من هر موقع ویدیو گذاشتم توی اون یوتیوب تو نشون بده و بتونی ویدیو منو ببینی. و اینکه همین تو این ویدیو خیلی طولانیش نمی کنم، هدفمو گفتم، و اینکه منتظر ویدیوهای بعدی باشین. تا ویدیو بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم و خدا نگهدار.